دوستان، جانی لیور را خوب میشناسید. یک کمدین مشهور فیلم های بالیوود است. او میگه که بسیاری از مردم خدا را نمیشناسند، حضرت عیسی را نمیشناسند، در حالی که حضرت عیسی خودش گفته که من پسر خدا هستم. وقتی که به من میبینید یعنی که به خدا میبینید. خود حضرت عیسی گفته که من خدا هستم. پس چگونه گپ خودش قبول نکنیم؟ کئی لوگ یشو کو نہیں جانتے، جیسس کو نہیں جانتے. ہم کہتے جیسس خدا ہے، خدا کا بیٹا خدا، گاڈ کا بیٹا گاڈ. انہوں نے خود کہا. دکتر صاحب ذاکر نایک میگه که بسیاری از مردم نمیدانند که ما چگونه زندگی کنیم و حقیقت خدا چیست. بعضی میگه که حضرت عیسی علیه السلام خدا است، بعضی میگه پسر خدا است و بعضی عقاید دیگر دارند. ولی اگر به سخنان خود حضرت عیسی علیه السلام مراجعه بکنیم میبینیم که ایشان چنین ادعایی نکرده. حضرت عیسی علیه السلام فرموده کسی که مرا دیده است پدر را دیده است. اما مسلمانان این سخن را به معنای خدا بودن حضرت عیسی علیه السلام نمیدانند. هیچ مسلمان واقعی نمیشه مگر ای که به حضرت عیسی علیه السلام ایمان داشته باشد. اگر کسی حضرت عیسی علیه السلام را به عنوان پیامبر خدا قبول نداشته باشد مسلمان نیست. بعضی از مسیحیان میگه که حضرت عیسی علیه السلام ادعای خدایی کرده. اما ما که دانشجوی اسلام هستم، علاوه بر قرآن انجیل را نیز مطالعه کردیم. میخوایم بگویم که اگر تمام انجیل را بخوانیم حتی یک آیه واضح و صریح پیدا نمیکنید که حضرت عیسی علیه السلام بگوید من خدا هستم یا بگوید مرا عبادت بکنید. در انجیل یوحنا فصل 4 آیت 28 حضرت عیسی علیه السلام میفرماید پدر من از من بزرگتر است. اگر پدر از ایشان بزرگتر است پس چگونه خود خدا میتواند باشد؟ همچنین در یوحنا فصل 10 آیه 29 آمده است که پدر من از همه بزرگتر است. کہ کئی عیسائی یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا اور عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے. میں کیونکہ طالب علم ہوں اسلام اور دیگر مذاہب کے، میں نے بائبل بھی پڑھی ہے، اور میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ بائبل پڑھیں گے، بائبل میں ایک بھی ورس نہیں ہے. There is not a single unambiguous statement in the complete Bible where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me. ایک بھی unambiguous صاف ظاہر ورس نہیں ہے جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا کہتے ہیں کہ میری عبادت کرو. حالانکہ اگر آپ بائبل پڑھیں گے اس میں لکھا ہوا ہے گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28 عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں مائی فادر از گریٹر دین آئی، میرے والد مجھ سے بڑے ہیں. دکتر صاحب ذاکر نایک میگه که برخی به آیات استناد میکنند که حضرت عیسی علیه السلام معجزات انجام میدادند، اما خود ایشان توضیح میدهد که این کارها با قدرت خدا انجام میشد. در یک جا میفرماید که من با وسیله روح خدا شیاطین را بیرون میکنم و در جای دیگر میفرماید که من با انگشت خدا این کار را انجام میدم. یعنی قدرت از جانب خداست. در انجیل یوحنا فصل 5 آیه 30 حضرت عیسی علیه السلام میفرماید من از خودم هیچ کاری نمیتوانم انجام بدم، همان گونه که میشنوم داوری میکنم و داوری من عادلانه است، زیرا من خواست خود را دنبال نمیکنم بلکه خواست کسی را انجام میدم که مرا فرستاده است. دکتر صاحب ذاکر نایک در ادامه میگه هر انسانی که خواست و اراده خود را تسلیم خواست خدا کند در زبان عربی مسلمان نامیده میشود. اسلام یعنی تسلیم شدن در برابر فرمان خدا. از این جهت حضرت عیسی علیه السلام نیز تسلیم فرمان خدا بود. حضرت عیسی علیه السلام هرگز ادعای خدایی نکردند. برعکس در انجیل میخوانیم که ایشان فرمودند سخنانی که شما میشنوید از من نیست بلکه از طرف خدایی است که مرا فرستاده است. در یوحنا فصل 17 آیه 3 حضرت عیسی علیه السلام میفرماید زندگی جاودان این است که مردم خدای یگانه حقیقی را بشناسد و عیسی مسیح را که او فرستاده است بشناسد. خدا ورس نمبر 28 عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں مائی فادر از گریٹر دین آئی، میرے والد مجھ سے بڑے ہیں. اور عیسیٰ علیہ السلام خدا کو بائبل میں کئی بار کہتے ہیں والد. جب وہ کہتے ہیں میرے والد ان کے معنی میرا خدا. تو گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28 میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں مائی فادر از گریٹر دین آئی، میرے والد مجھ سے
ऊंचे है। آقای نایک میگه همچنین در کتاب اعمال رسولان فصل 2 آیه 22 آمده است: ای بنی اسرائیل، این سخنان را بشنوید. عیسی ناصر مردی بود که خدا او را در میان شما تایید کرد و به وسیله او معجزات و نشانه‌های فراوان انجام داد. این آیه نشان میده که حضرت عیسی علیه السلام انسانی بود که خداوند او را برگزیده و به پیامبری فرستاده بود. وقتی از حضرت عیسی علیه السلام پرسیده شد که بزرگترین فرمان چیست، ایشان فرمودند: ای اسرائیل بشنو، پروردگار ما خداوند یکتاست. پس اگر یک شخص انجیل را با دقت بخواند، خواهد دید که حضرت عیسی علیه السلام مردم را به توحید و پرستش خدا یگانه دعوت میکند و خود را فرستاده خدا معرفی میکند، نه خدا. वर्स नंबर 20 में विद द फिंगर ऑफ गॉड आई कास्ट आउट डेविल्स, मैं अल्लाह की मदद से शैतान को भगाता हूं. वो कहते हैं गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 30 में, I can of my own self do nothing. As I hear, I judge, and my judgment is just. For I seek not my will, but the will of my Father. वो कहते हैं कि I can of my own self do nothing. मैं खुद कुछ भी नहीं कर सकता हूँ. As I hear, I judge. जिस तरीके से मैं सुनता हूँ, उसी तरीके से मैं जज करता हूँ. I can of my own self do nothing. As I hear, I judge, and my judgment is just. और जो भी मैं जज करता हूँ वो हक है. For I seek not my will, but the will of my Father. क्योंकि मैं अपने ख्वाहिश से कुछ नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ वो चीज करता हूँ जो खुदा की ख्वाहिश है. और कोई भी शख्स जो कहता है कि मैं वो करता हूँ जो खुदा की ख्वाहिश है, उसे अरबी में कहते हैं मुस्लिम. इस्लाम की मानी अपनी ख्वाहिशें खुदा के ऊपर निछावर करना, खुदा के ख्वाहिश के मुताबिक चलना. और जो शख्स, जो इंसान खुदा के ख्वाहिश के हिसाब से चलता है, उसे अरबी में कहते हैं मुस्लिम. तो इसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम मुस्लिम थे. उन्होंने कभी भी खुदा होने का दावा नहीं किया. कहीं भी बाइबल में उन्होंने खुदा होने का दावा नहीं किया. बल्कि अगर आप बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल में लिखा है गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 14 वर्स नंबर 24, उसमें ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जो कुछ आप सुन रहे हैं वो मेरे अल्फाज नहीं हैं, खुदा के अल्फाज है.